نگاهی به رابطه فلسفه و اقتصاد در تمدن‌های گوناگون در طول تاریخ معاصر نشان می‌دهد. اگر کشوری GDP growth داشته، فلسفه حاکم بر آن property rights را تضمین کرده. حال اگر فلسفه حاکم بر کشوری property rights را تضمین نکند، چه سرنوشت اقتصادی خواهد داشت؟ Contraposition استنتاج not Q then not P از P then Q است. اگر باران بیاید، حیات خیس می شود. بر اساس این فرض، اگر حیات خیس نشده، حتماً باران نباریده. چون گفتیم که می دانیم اگر باران بیاید، حیات خیس می شود. ممکن است بگویید اگر حیات خیس نشده شاید باران باریده اما حیات سقف متحرک داشته. اگر کسی چنین انتقادی کند، یعنی با اصل فرض اگر باران بیاید حیات خیس می شود مشکل دارد. یعنی معتقد است اگر باران بیاید لزوماً حیات خیس نمی شود. Contraposition از فرض دفاع نمی کند. بلکه می گوید اگر این فرض را بپذیریم، باید اگر حیات خیس نشده حتما باران نباریده را هم بپذیریم. هر وقت P then Q صحیح باشد، not Q then not P هم قطعا صحیح است. توجه کنید که Contraposition validity را تضمین می کند نه truth را. به عبارت دیگر، contraposition مربوط به صورت استدلال است، نه ماده آن. اگر با مفاهیم validity و truth و form و matter آشنایی ندارید، می توانید به درس مربوط به آنها مراجعه کنید. contraposition کاربردهای فراوانی در رشته‌های مختلف از جمله حقوق، روباتیکس، فلسفه، برنامه نویسی و طراحی بازی‌های کامپیوتری دارد. به علاوه، در آزمون‌های پذیرش رشته‌های مختلف، هر سال سوالات فراوانی را به خود اختصاص داده. بسیاری از سوالات GRE، SAT، GMAT و بیش از همه LSAT به وسیله contraposition حل می‌شوند.